حرفی چند با امت عربیه. ای در و دشت تو باقی تا ابد، نعره لا قیصر و کسری که زد؟ در جهان نزد و دور و دیر و زود، اولین خواننده قرآن که بود؟ رمز الا الله که را آموخته اند، این چراغ اول کجا فروخته اند؟ علم و حکمت ریزه ای از خوان کیست؟ آیه فاصبحتم اندر شأن کیست؟ از دم سیراب آن امی لقب، لاله رست از ریگ صحرای عرب. حریت پرورده آغوش اوست، یعنی امروز امم از دوش اوست. او دلی در پیکر آدم نهاد، او نقاب از طلعت آدم گشاد. هر خداوند کهن را او شکست، هر کهنشاه از نم او غنچه بست. گرمی هنگامه بدر و حنین، حیدر و صدیق و فاروق و حسین. سطوت بانگ صلات اندر نبرد، قرأت الصافات اندر نبرد. تیغ ایوبی نگاه بایزید، گنجهای هر دو عالم را کلید. عقل و دل را مستی از یک جام می، اختلاط ذکر و فکر روم و ری. علم و حکمت شرع و دین نظم امور، اندرون سینه دلها ناصبور. حسن عالم سوز الحمرا و تاج، آن که از قدوسیان گیرد خراج. این همه یک لحظه از اوقات اوست، یک تجلی از تجلیات اوست. ظاهرش این جلوه های دل فروز، باطنش از عارفان پنهان هنوز. حمد بی حد مر رسول پاک را، آن که ایمان داد مشت خاک را. حق تو را بران تر از شمشیر کرد، ساربان را راکب تقدیر کرد. بانگ تکبیر و صلات و حرب و ضرب، اندر آن غوغا گشاد شرق و غرب. ای خوش آن مجذوبی و دل بردگی، آه زین دلگیری و افسردگی. کار خود را امتان بردند پیش، تو ندانی قیمت صحرای خویش. امتی بودی امم گردیده ای، بزم خود را خود ز هم پاشیده ای. هر که از بند خودی وارست مرد، هر که با بیگانگان پیوست مرد. آنچه تو با خویش کردی کس نکرد،
روح پاک مصطفی آمد به درد. ای ز افسون فرنگی بی خبر، فتنه ها در آستین او نگر. از فریب او اگر خواهی امان، اشترانش را ز حوض خود بران. حکمتش هر قوم را بیچاره کرد، وحدت اعرابیان صد پاره کرد. تا عرب در حلقه دامش فتاد، آسمان یک دم امان او را نداد. عصر خود را بنگر ای صاحب نظر، در بدن باز آفرین روح عمر. قوت از جمعیت دین مبین، دین همی از مست و اخلاص و یقین. تا ضمیرش رازدان فطرت است، مرد صحرا پاسبان فطرت است. ساده و طبعش عیار زشت و خوب، از طلوعش 100,000 انجم غروب. بگذر از دشت و در و کوه و دمن، خیمه را اندر وجود خویش زن. طبع از باد بیابان کرده تیز، ناقه را سر ده به میدان ستیز. عصر حاضر زاده ایام توست، مستی او از می گلفام توست. شارح اسرار او تو بوده ای، اولین معمار او تو بوده ای. تا به فرزندی گرفت او را فرنگ، شاهدی گردید بی ناموس و ننگ. گرچه شیرین است و نوشین است او، کج خرام و شوخ و بی دین است او. مرد صحرا پخته تر کن خام را، بر عیار خود بزن ایام را.